سلام، من حسام هستم و امروز قراره که یه گوشی دیگه از برند پوکو رو با هم جعبه گوشایی بکنیم. پوکو X3 که واقعا امکانات خوبی با توجه به قیمتش در اختیار کاربر قرار میده. یه قیمتی هولوش 5,700,000 تومانی داره ولی خب امکاناتش خیلی قابل توجهه. صفحه نمایش با نرخ تازه سازی 120 هرتز، باتری با ظرفیت بالای 5000 میلی آمپر ساعت، اسپیکرهایی که به صورت استریو توی اون گنجونده شده و همچنین پردازنده‌ای که بسیار عملکرد خوبی داره، حداقل روی کاغذ که قراره که به اون بپردازیم. عملکردش رو خیلی کوتاه با هم بررسی بکنیم. ابتدا به دیزاینش میپردازم و پشت گوشی که از جنس پلاستیک ساخته شده با فریم آلومینیومی و صفحه نمایشی که گوریلا گلاس 5 رو داره. صفحه نمایش خوبیه، هولوش 6.67 اینچ اندازشه، IPS LCD و پشت گوشی ما کامera بامپ رو می‌بینیم، اونجایی که دوربین های گوشی در اون گنجونده شدن. یه ماژول 4گانه داره، خیلی ظاهر زیبایی نداره به نظر من، ولی خب تصمیمی که پوکو برای دیزاین این گوشی گرفته. برندینگ پوکو رو می‌بینید که این پشت با چرخوندن گوشی به صورت براق دیده میشه و اثر انگشت‌های زیادی که پشت گوشی میمونه. البته این همش در صورتی که شما از کیس استفاده نکنید که خب همراه این گوشی کیس وجود داره که میتونید به صورت موقت اون رو استفاده بکنید. سنسور اثر انگشت سمت راست گوشی در نظر گرفته شده و یه ماژول سیم کارت هیبریدی داریم. این دو تا سیم کارت میتونید توی این گوشی استفاده بکنید یا به جای یکی از سیم کارت‌ها از مموری میکرو SD. دو تا حجم یا ظرفیت داره، 64 گیگ و 128 گیگ و هر دوی اونها با رم 6 گیگابایتی عرضه میشن. عملکرد بسیار خوبی داره با CPU در نظر گرفته شده برای اون کوالکوم اسنپ دراگون 732G. اکثر گیم ها رو میتونید به راحتی توی اون بازی بکنید و چون سیستم خنک کنندگی مایع داره اصلا داغ نمیکنه. توی تستایی که من داشتم گیم مختلف رو روی اون اجرا کردم، به راحتی میتونید اونها رو بازی بکنید بدون اینکه گوشی داغ بکنه یا اذیت بشید. مخصوصا با توجه به این نرخ تازه سازی 120 هرتزی، این موضوع توی گیمینگ بیشتر خودشون نشون میده و باعث میشه که تجربه خیلی لذت بخش رو توی گیمینگ داشته باشید. اینا همه کنار، اون اسپیکرهای استریویی هم که توش وجود داره خیلی لذت بخشتر میکنه این ماجرا. باتریش هم که همونجوری که میدونید 5160 میلی آمپر ساعته و توی یک ساعت و ربع میتونید اون رو از 0 تا 100% شارژ بکنید. 2 روز کامل باهاتون میاد بدون اینکه بخواد کم بیاره. فقط این در صورتی که استفاده نرمال رو ازش داشته باشید. اگه نه بخواید گیمینگ روش داشته باشید، گیم‌های سنگین روش بازی بکنید یا مداوم بخواید ویدیو تماشا بکنید، قطعاً زودتر باتریش دشارژ میشه. خوشبختانه یه آداپتور 33 واتی توی جعبه وجود داره که خیالتون رو از بابت شارژ کردن مجدد این گوشی به صورت سریع راحت میکنه. یه کابل USB Type-C به USB Type-A وجود داره که خب به وسیله اون کابل اون شارژر میتونید گوشی رو شارژ بکنید. نکته دیگه راجع به سنسور اثر انگشتش که کنارش قرار گرفته، سرعت بسیار بالایی داره. من اون رو تست کردم، از همین که اشاره میکنی گوشی رو آنلاک میکنه و خب این خیلی خبر خوبیه که توی گوشی میان رده چنین سرعتی رو برای سنسور اثر انگشت میتونید ببینید. به نظر منم جای بسیار خوبی تعبیه شده و میتونید خیلی راحت از اون استفاده بکنید. خب میرسم به صفحه نمایش 6.67 اینچیه، اون که یه صفحه نمایش فول HD و تراکم پیکسلی اون 395 ppi، بسیار تراکم پیکسلی قابل قبولی، قشنگ جزئیات توش قابل مشاهده است. 490 نیت روشنایی اونه به صورت دستی، یعنی میتونید تا 490 اون رو ببرید بالا و به صورت اتوماتیک وقتی که بیرون هستید تا 640 نیت افزایش پیدا میکنه. خیلی نمیتونید روش حساب بکنید وقتی که نور مستقیم تابیده میشه که بتونید به راحتی گوشی رو ببینید، اما اونقدر هم بد نیست برای گوشی میان رده. خب عدد خوبی، اون رو نباید با یه گوشی پرچمدار مقایسه بکنیم. قیمت اون رو هم فراموش نکنید که توی کلاس خودش به نظر عملکرد قابل قبولی داره. میرسیم به جذاب ترین قسمت ماجرا و اون دوربین های این گوشی هن. یه سیستم 4گانه داریم، همونطور که بهتون گفتم. یه دوربین اصلی 64 مگاپیکسلی که سنسور سونی IMX 682 توی اون گنجونده شده، سنسوری که توی گوشی گلکسی M31 S یا M51 وجود داره. من قبلا اون رو هم تست کردم، بسیار عملکرد درخشانی داره. یا از برند هواوی Y9A هم
همین سنسور رو داره یا از برند خود شیائومی میتن تی نسخه 5G هم همین سنسور استفاده کرده. بسیار سنسور قابلی، عکس‌ها بسیار توی اون شارپن، توی نور کافی میشه عکسای خوبی رو به واسطه این گوشی ثبت کرد. یه مقدار عکس‌ها به سمت آبی متمایلن که خب اونو میتونید توی ادیت اصلاح بکنید. خب نکته‌ای که وجود داره اینه که دوربین دوم دوربین 13 مگاپیکسلی اولترا وایده که واقعا عکسای خوبی رو میتونید باهاش بگیرید. دیستورشن یا اعوجاج توش خیلی خوب کنترل شده و داینامیک رنجش قابل قبوله. جزو معدود دوربینای اولترا وایدیه که بعد از عکاسی باهاش حسه گوشی ارزون قیمت بهتون دست نمیده. این دوتا دوربین پایینی هم بیشتر شبیه اسباب بازی، یعنی یه دوربین ماکرو و یه دوربین برای تشخیص عمق که خیلی کاربرد خاصی ندارن. دوربین ماکرو که دوربین 2 مگاپیکسلی، عکساش خیلی معمولیه، ولی خب دوربین تشخیص عمق گاهم به شما کمک میکنه که بتونید عکس‌های پورتریت رو بگیرید که اون در واقع سابجکت سپریشن یا اون محو کردن بک‌گراند از سوژه به خوبی انجام میگیره و میتونید تجربه عکاسی خوبی رو باهاش داشته باشید. از بابت تصویربرداری اگر بخوام بهتون بگم، میتونید با رزولوشن 4K و سرعت 30 فریم بر ثانیه تصویربرداری بکنید. خوشبختانه استابیلایزیشن به صورت الکترونیکی در اون وجود داره و توی حرکت تصویرای نرمی رو بهتون میده. این نکته خیلی مهمه چون خیلی از گوشی‌ها چنین قابلیتی رو ندارن. میرسم به دوربین سلفیش که دوربین 20 مگاپیکسلی به صورت پانچ هول اینجا قرار گرفته. فوکوسش به صورت فیکسه، اما عکسای نسبتا شارپی رو میتونید باهاش ثبت بکنید و برای ویدیو کال هم که بسیار مناسبه. خوشبختانه LED نوتیفیکیشن این بالا وجود داره که وقتی براتون پیام جدید میاد روشن میشه. اصلا کمک میکنه که وقتی همه جا تاریکه راحت‌تر بتونید گوشی رو پیدا بکنید. نکته بعدی راجع به رابط کاربری MIUI 12 و اندروید 10 که روی اون نصب شده، بسیار روون میتونید باهاش کار بکنید. یه گوشی میان رده بروزه که خب قطعا آپدیت رو هم دریافت خواهد کرد. این رو هم باید فراموش نکنیم که این گوشی گواهینامه IP53 رو داره تا حدی در مقابل آب و گرد و غبار مقاومه و اون رو تبدیل به یه گزینه خوب میکنه. خب در نهایت باید بهتون بگم که ارزش خرید بالایی داره این گوشی. توی این رنج قیمتی هولوش 5 میلیون الی 6-7 میلیون تومان جزو گوشیایی که قشنگ باید روش تمرکز بکنید. ببینید اگر با بودجهتون سازگاری داره، خب امکاناتی که توش گنجونده شده واقعا امکانات خوبی هستند. به نظر من بیشتر تمرکز پوکو روی کسایی بوده که گیمینگ انجام میدن، چون قشنگ از عهده گیمینگ برمیاد این گوشی. البته که میتونه به عنوان یک گوشی روزانه هم استفاده بشه، کارتون رو به خوبی انجام بده و اون صفحه نمایش 120 هرتزی حس خوبی رو از کار کردن با گوشی منتقل میکنه. باتریش هم که خوبه. کلا اون امکاناتی رو که به صورت معمول آدم انتظار داره که گوشی میان رده داشته باشه توی این گوشی وجود داره. بنابراین میتونه یک گزینه جدی باشه براتون. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا میکنید، حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. بهم بگید که نظر شما در مورد این گوشی چیه. خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.